سلام خدمت همه دوستان. شروع سال میلادی 2022 رو خدمت شما و خانواده‌هاتون تبریک عرض میکنم. در این ویدیو میخوایم با یکی از گزینه‌های پرکاربرد در نرم افزار مایکروسافت ورد به نام میل مرج آشنا بشیم. مواقعی هست که ممکنه ما بخوایم سندی رو تولید کنیم که دارای حالت تکرار هست. فرض کنید که بخوایم کارنامه دانش آموزان یک کلاس از یک مدرسه یا همه دانش آموزان رو چاپ کنیم یا گزارشی تهیه کنیم. در نرم افزار ورد در تب هایی که ما داریم گزینه‌ای به نام میلینگز هست. به عنوان اولین مثال ما یک سند ورد تهیه کردیم با عنوان پارکینگ ریپورت که میخوایم تعداد ماشین هایی رو که در برخی از پارکینگ ها هر روز ثبت میشن و میان اونجا پارک میکنن ازشون گزارشی تهیه کنیم. یک فرم در صفحه A5 به صورت لندسکیپ تهیه کردیم، دارای گزینه های تاریخ، شماره گزارش، نام پارکینگ و 4 تا هم اتومبیل به عنوان نمونه ثبت کردیم. در گزینه میلینگ و در قسمت استارت میل مرج سمت چپ استارت میل مرج رو اگه کلیک کنیم گزینه های مختلفی داریم که ما از گزینه استپ بای استپ میل مرج که ساده ترین روش هست شروع میکنیم. در اینجا از ما میخواد که نوع سندمون رو مشخص کنیم. ما همون نامه رو انتخاب میکنیم و در پایین Starting Document رو کلیک میکنیم. گفته که در این بخش که چگونه ما میخوایم در واقع ناممون رو تنظیم کنیم که از همین سندی که باز هست استفاده میکنیم و در اینجا بخش مخاطبین هست که ما در واقع به جای مخاطبین میخوایم اطلاعات این پارکینگ رو ثبت کنیم که 3 تا گزینه داریم. میتونیم از یک لیست آماده استفاده کنیم یا از اطلاعاتی که در آتلوک است برای هنگامی که مخاطب داریم یا یک لیست جدید رو ما تایپ کنیم. برای این مثال ما تایپ نیو لیست رو انتخاب میکنیم و اطلاعاتمون رو به صورت دستی وارد میکنیم. روی گزینه کرییت کلیک میکنیم. همونطور که میبینید در بالا یه سری ستون هست که عنوان، فرست نیم، لاست نیم، ما اینها رو میتونیم ویرایش کنیم تا مشابه فیلدهای ما در گزارش بشه. کاستمایز کالم رو کلیک میکنیم. از بالا شروع میکنیم به تغییر نام دادن. تایتل رو به دیت تغییر میدیم. فرست نیم رو به ریپورت نامبر تغییر نام میدیم. لاست نیم رو به پارکینگ نیم تغییر نام میدیم. و نام اتومبیل ها رو هم در 4 فیلد باقی مونده تغییر نام میدیم. چون فیلدهای دیگه ای نداریم باقی فیلدها رو پاک میکنیم. با گزینه دیلیت میتونیم فیلدهای اضافه رو پاک کنیم. تعداد فیلدهامون با تعداد فیلدهای گزارشمون مساوی شده. اگه یه موقعی بخوایم فیلدی اضافه کنیم میتونیم از گزینه اد اون رو انتخاب کنیم. اوکی رو که بزنیم فیلدهای ما در کادر محاوره که اومده با فیلدهای گزارشمون برابر شده. میتونیم به صورت دستی شروع کنیم به ثبت اطلاعاتمون.
نام پارکینگمون رو به صورت فرضی QT1 انتخاب کردیم. با گزینه تب روی صفحه کلید میتونید دونه دونه به فیلدهای بعدی برید. تعداد ماشین هایی که در پارکینگ پارک شدن رو در هر روز ثبت میکنیم. وقتی آخرین فیلد رو پر کردیم با زدن گزینه تب میره روی ردیف بعدی گزارش. ما 12 روز همون اول رو انتخاب میکنیم. شماره گزارش 101. میتونه پارکینگ دیگه ای باشه. روز دوم از ماه دسامبر رو انتخاب میکنیم. پارکینگ شماره 101. گزارش 101 ببخشید. پارکینگ شماره 2 رو انتخاب میکنیم. خب همین تعداد برای کارمون کافی هست. در این صفحه ما گزینه‌های دیگه هم داریم. میتونیم سورت کنیم بر اساس هر کدوم از ستون‌ها و یا یک ردیف رو با زدن دلیت انتری پاک کنیم و یا دنبال یک در واقع گزینه بگردیم. حالا ما اوکی میکنیم. اطلاعات ما رو میخواد در یک بانک اطلاعاتی تحت عنوان مایکروسافت آفیس آدرس لیست از نوع اکسس ذخیره کنه. ما آدرس میدیم تا اطلاعات ما رو ذخیره کنه. فیلدهای جدولمون رو از بانک اطلاعاتی نشون میده و ما اوکی رو میزنیم. حالا باید فیلدها رو در جدول جایگذاری کنیم. از بخش Write and Insert Fields بر روی خونه زیر دیت قرار میگیریم. Insert Merge Field رو کلیک میکنیم و فیلدهایی رو که ما در بانک اطلاعاتی در واقع طراحی کردیم اینجا مشاهده میکنیم. بر روی گزینه دیت میزنیم. Report Number، Parking Name، بنز و فراری، تویوتا و پژو. در واقع کاری که قرار انجام بشه این هستش که در هر یک صفحه اطلاعات هر پارکینگ در فیلدهایی که ما قرار دادیم لود بشه، بارگذاری بشه. از استپ 3 از 6 Write Your Letter رو میزنیم و Preview Your Letters یعنی یه پیشنمایش از کاری که انجام دادیم. همونطور که میبینید اولین گزارش رو اطلاعاتش رو در اینجا بارگذاری کرد. میتونیم Complete the Merge رو بزنیم و پرینت کنیم. شما میتونید مستقیما به پرینتر فیزیکی وصل باشید و روی کاغذ چاپ کنید، یا اینکه من به عنوان مثال اینجا بر روی مایکروسافت اکسپیس پرینت میکنم تا یک سند در واقع متنی تهیه بشه. اسم این گزارش رو هم پارکینگ ریپورت انتخاب میکنم و در واقع روی پرینتر مجازی چاپ رو انجام میدم. حالا وقتی به میل مرج که برم، پارکینگ ریپورت به صورت یک فایل ایجاد شده. شما میتونید پرینترهای مجازی دیگه داشته باشید و به عنوان مثال فایل PDF پرینت کنید یا روی وان نوت مایکروسافت پرینت کنید. وقتی که ما فایل رو باز کنیم 3 تا در واقع ورودی داشتیم. گزارش شماره 100، 101 و 102 اطلاعات لود شدن و ما اینا رو میتونیم پرینت کنیم. میتونیم از نرم افزارهایی که صفحه ها رو هم برش میده استفاده کنیم که اینا جدا هم بشن. خب برای مثال بعدی میخوایم کارنامه
تعدادی از دانش آموزان یک کلاس رو به روش میل مرج چاپ کنیم. در این مثال ما دیتا و اطلاعاتمون از قبل آماده هست. در یک فایل اکسل به عنوان مثال نمرات رو وارد کردیم، نمرات 21 دانش آموز رو برای چند درس مختلف در فایل اکسل آماده کردیم و همانند مثال قبل در یک سند ورد هم یک فرمی درست کردیم تا بتونیم اطلاعات دانش آموزان رو به صورت یک کارنامه چاپ کنیم. فایلم رو سیو نکردم، فایلم رو سیو کنم. از تب میلینگ استارت میل مرج رو انتخاب میکنم و استپ بای استپ میل مرج ویزارد رو انتخاب میکنم همانند مثال قبل. شکل سند رو به صورت نامه انتخاب میکنم و گزینه Next Starting Document رو کلیک میکنم و در اینجا از من میخواد که میپرسه که سند رو از چه سندی استفاده میکنید، آیا از یک تمپلیت استفاده میکنید یا از یک سندی که موجود هست. من از همین فایلی که باز هست رو انتخاب میکنم Use the current document و Next رو میزنم. در اینجا ما برخلاف مثال قبل از یک فایل آماده استفاده میکنیم. براوز میکنیم، آدرس فایل اکسلمون که اطلاعات دانش آموزان و نمره هاشون هست رو میدیم. در اینجا در پایین یک چک باکس هست که بیان میکنه که اگه ما تیک بزنیم این رو اعلام میکنیم که در فایل اکسلمون اولین ردیف ستون ها هستن. در واقع ما اولین ردیف ما اینجا فیلد های ما هستن که ما پس باید این رو تیک بزنیم. اوکی میکنیم، اطلاعات به ما نشون داده میشه. همانند مثال قبل میتونیم یک سری کارها مثل سورت، فیلتر و یا حذف اطلاعات تکراری find duplicates رو انجام بدیم یا یک سری دیتا ها رو سرچ کنیم بگردیم پیدا کنیم. ما تغییری نمیدیم، اوکی میکنیم. از گزینه insert merge فیلد ها رو قرار میدیم. full name، chemistry، شیمی، foreign language زبان خارجه، جغرافی، هندسه، تاریخ، ادبیات، ریاضی، فیزیک و در نهایت معدل یا میانگین رو انتخاب میکنیم. در اینجا write your letter رو انتخاب میکنیم. next و در این صفحه preview your letter این رو که کلیک کنم اولین دانش آموز رو به صورت پیشنمایش با نمره هاش نشون میده. گزینه complete the merge رو کلیک میکنم و از اینجا پرینت رو انتخاب میکنم. همه موارد رو میتونیم انتخاب کنیم و یا میتونیم در مواردی که نیاز باشه از یک صفحه تا یک صفحه خاص رو بهش اعلام کنیم. ما همه رو انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم. پرینتر مجازی ما اینجا مایکروسافت XPS هست، انتخابش میکنیم، اوکی میکنیم و کار پرینت رو انجام میدیم. این فایل رو با نام دیگر ذخیره میکنیم. پرینتر مجازی کار پرینت رو انجام میده و فایل رو تولید میکنه. فایل رو که حالا باز کنیم همانند مثال قبل کارنامه دانش آموزان رو که اینجا 21 نفر بودن برامون در یک فایل ذخیره کرده و یا همونطور که گفتم میتونیم مستقیما روی پرینتر فیزیکی اینها رو پرینت کنیم.